به برنامه های مختلف جوایز فارسی. به همه شما سلام می کنم، به همه شما که در جاهای مختلف دنیا پراکنده اید، و بذارید یه سلام ویژه داشته باشم به هموطنای خوب کرمانی، اونایی که توی کرمان هستن یا کرمانی هایی که در دنیا پراکنده هستن. به همه تون یه سلام ویژه دارم و یه خبر خوش دارم، چرا که دوباره یکی از هم ولایتیامون، هم شهریای کرمانی عزیزمون در این برنامه هستن، جناب حمید نیکنفس. ایشون هم شاعرن هم نویسنده هستن، یعنی میتونم بگم از ذهن فعالشون بسیار چیزای جالب در میاد. و اینو بدونید که پنج تا کتاب راجع به اصطلاحات کرمان دارن و حکایت ها و داستان های کرمانی، که یکیشون من میتونم بگم چوبوک اوچکو هستش. حالا از ایشون میخوام که بقیهشون معرفی کنم، ولی در همین ابتدا ازشون تشکر میکنم که دعوت من رو برای بار دوم پذیرفتم و مطمئنم که این برنامه میتونه بسیار شیرین باشه، چرا که ایشون زبان بسیار شیرینی در ادای واژه های کرمانی دارن. جناب حمید نیکنفس، به شما خوش آمد میگم و ممنونم که دعوت منو بار دیگر پذیرفتید. خب سلام. میگه چه خوبه چشم ما درویش باشه، چه خوبه چشم ما درویش باشه، دری خوبه که دائم پیش باشه، چقوک اوچکویی بر خودت باش، چقوکو چیزی که چربیش باشه. خب ما زبان مثلی دیگه هست، میگیم موجود چیه که کله پاچش چی باشه. حالا شما به این چقدر جالب بود، چقوک چیزی که چربیش باشه، دقیقا شما اشاره درستی کردین، در واقع این همونه. و میگه چه خوبه چشم ما درویش باشه، دری خوبه که خود مشخص دائم پیش باشه، چقوک اوچکویی بر خودت باشه. این ای کتاب چقوک اوچکویی نوشتی، برای خودت نوشتی، دیگه قیافه نگیر. چقوکو چیزی که چربیش باشه، این گنجش چی کرده باشه باشه. کنایه از این که آدم باید بزرگ نگاه کنه، اگه مهمونی از در خونه اومد تو اینو سنگین برداره، و در واقع حالا یا اینکه یه چیز بزرگی بذاره چقوک، خیلی چربی نداره که تو باقای به سر اینو بذاری جلو مهمونه. یا اشتباه کسی که ادعایی میکنه و بهش میگن که ادعاش نادرسته، میگن چقوک چیزی که چربیش باشه. خوشحالم که باز در خدمتتونم و انشالله که همراه خوب و همسفر خوبی باشم توی راه برای شما. بدون شک مطمئنم، و من وقتی که با شما صحبت میکنم حس میکنم هیچ کتابی نمیتونه این واژه های کرمانی رو، حتی اگر فتحه و زمه و نمیدونم بالا و پایینش گذاشته بشه، هیچ کتابی نمیتونه اون رو به این شیوایی بیان کنه. همونطور که جناب زنده‌یاد و جاویدنام باستانی پاریزی گفتن که لهجه کرمانی نمیشه اون رو نوشت، نمیتونیم اون رو اعراب بذاریم، بلکه باید از گویش کرمانی ها اون رو ببینیم و به همین جهت باید بریم و ازش فیلم و نوار تهیه کنیم. و ما به این مهم شروع کردیم، این مهم رو، این کار ارزشمند رو شروع کردیم که لهجه کرمان رو بتونیم، لهجه های کرمانی رو با گویش مردم کرمان در کنار خودمون داشته باشیم. و خوشحالم که شما هستید. بچه شروع قشنگی داشتید از کتاب چقوک اوچکو بودش، قطعا بله. و دلم میخواد بقیه کتاباتون هم معرفی بفرمایید جنابه. حتما. خب ببینین، شما از استاد باستانی پاریزی یاد کردین، من باز برگردم به گذشته، جاشون خیلی خالیه. آدم های بزرگی بودن در کنار کسایی که در واقع بزرگ زندگی کردن، یک اساتیدو و انسانهایی به اینها الهام دادن. اولا من به شما بگم که آقای باستانی، میدونین که اگه بهشون میگفتیم بدون پاریزی ایشون ناراحت میشدن. پاریز یک بخش، الان یه شهر کوچیکی است نزدیک بین سیرجان، شاید 60-70 کیلومتری سیرجان، که زادگاه ایشونه. خب ایشون یه معلم داشتن،
که ایشون معلمی که میگم هم معلم دبستان پاریس بوده، هم مدیر دبستان پاریس بوده، هم تنها نشریه رو که یک صفحه منتشر میشده آقای باستانی منتشر میکرد، ایشون میگرده میخونده، دست نویس آقای باستانی اولین روزنامه پاریس رو منتشر میکرده. حالا ببینیم این آدم چقدر بزرگ بوده، آقای هدایت زاده که شاگرداش مثل آقای باستانی پاریس شدن در اون منطقه دور افتاده اون زمان. آقای باستانی پاریسی تو کتاب از پاریس از تا پاریس می‌نویسه من از پاریس با آقای هدایت زاده نامه نوشتم که دارم بر میگردم برای یک سمینار، چی میخوای برات بیارم؟ آقای هدایت زاده تا 103-104 سالگی زنده بودن. ایشون ببینید چه حرفی رو میزنه. با آقای باستانی می‌نویسه که من چیزی نمیخوام برام بیاری، از طرف من برو سر قبر ویکتور هوگو یه فاتحه بخون. ببینید خیلی حرف بزرگیه. و استاد باقری میگه که ناپلئون با همه عظمتش لشکرکشیش نتونست بیاد فتح کنه ایران رو، ولی ویکتور هوگو تونست، تا دهات پاریس اومد با بینوایانش. این خیلی قشنگه. خب خیلی قشنگه، خیلی قشنگه. بعد در مورد کتاب‌ها که فرمودین، خب من اومدم توی اولین کتابم طنز کرمان رو از خواجوی کرمانی تا به امروز در واقع بررسی کردم، یه کار پژوهشیه اولین کتاب من بود. و بعد ساعت کلاغ، چون من شعر سپیدم کار میکنم، شعر امروز نمیخوام بگم شعر نو، چون شعر کهنه و نو نداره. ساعت کلاغ طرحهای خیلی کوتاهیه که من بدآموزی هم داره، ولی پشت فرمون نوشتم از بردسیر تا بندر عباس، یعنی کلاغ‌های برف بود توی گودار خونسرخ. گودار میدونین که چه گردنه هایی میگن گودار تو کرمان، تو گود و برف باریده بود، تو این متن سیاه برف کلاغ‌های شگفت انگیزی میپریدن. چون خانم بنی هاشمی کلاغ توی بچگی ما نقش خیلی پررنگی داشت، یادتون باشه کلاغ میومد قارقار می که سر درخت دیوار، مادرام گفتن خبر بدی میاد، که اینجوری نبود البته. یا از غروبا که میومدن دست میگفتن از مدرسه دارن میان، دست جمعی که حرکت میکردن. خب این کلاغ برای من یک خاطره عجیب بود و ساعت کلاغ رو اونجا نوشتم. بعد چقدر درخت چقدر پرنده، یک کار تحقیقی بود راجع به شعر امروز کرمان. بعد از اون کتاب نسیم جان بود، در واقع بررسی آثار درویش علی کرمی که از شاعران رفسنجان که انسان بسیار عزیزی بود. و بعد از اونها رفتم سراغ گویش کرمانی که اول چغوک اوچکو رو نوشتم و بعد هم دلپسته بود که گفتم خدمتون مجموعاً نزدیک 1000 تا 2 بیتی توی این دوتا کتاب هست با گویش کرمانی، که بعضن هر 2 بیتی شاید هر مصرعش 4 مصرع 4 تا زربون مثلا. خب این مقدار سخت بود، گفتم نه که از خودم تعریف میکنم، چون اینکه بخوای پیوند عاطفی بین 4 تا مصرع داشته باشی و 4 تا زربون مثلا رو بیاری و معنی هم بده، حتی عاشقانه هم بعضن باشه، خب به هر حال خدا کمک کرد و این تونستم این کار رو انجام بدم. خیلی خوشحالم تونستم قدمی بردارم در جهت اطلاعی فرهنگی. کار بزرگی رو انجام دادید. واقعا احیا کردن فرهنگ یه سرزمین کار با عظمتی هست و من فکر میکنم که باید همه کرمانی ها به شدت از این موضوع استقبال کنن. چقدر مورد استقبال قرار گرفتش؟ ببینین خوب بود. اول من یه توضیح بدم، من اگر الان برگردم و بخوام یک بازنگری بکنم، به جرأت به شما میگم و به شهامت، شاید نزدیک 70% این کارها رو بذارم کنار، این 2 بیتی‌ها رو، و یا مجدداً بازنویسیشون کنم. دلیلش رو میتونم بپرسم؟ میتونست قوی تر از این باشه، یعنی اون شعری که مثلا من نوشتم میتونست از این با حتی استدعاتی به کار گرفته شده میتونست روان تر باشه، میتونست دلنشین تر باشه. اما استقبالی که گفتین، من نمیدونم دفعه قبل عرض کردم یا نه، یکی از دوستای من که معلمه، وقتی که این چوک و شکور خونده بود میگفت دختر کوچولوم که کلاس 2 و 3 دبستانه خسته شده از درس و مدرسه، از نمیدونم که دیکته بنویسه فارسی رو حفظ کنه، نه حالا فارسی که خب خیلی ارزشمنده، چیزی که مدرسه ما انتظار داره و اصلا نگاه نمیکنه که بچه های ما آیا کشش دارن، آیا دوست دارن. الان ما بهشون یه چیزی رو بخشنامه میکنیم، دیکته میکنیم. گفته بابا تو رو خدا اینا از من نپرس، بیا چگو که اوچکو بپرس، من دارم میخواد بدونم که مثلا تیتک یعنی چی، اوتا یعنی چی، ایسین اوسین یعنی چی، نمیدونم ورگریده. خب این میشه گفت که یک کم تونسته تاثیر بگذاره و از این جهت خوشحالم. بله، پس با این حساب بهتری که از ریشه ها شروع کنیم، بهتری که برای نسل‌های آینده کاری رو انجام بدیم. و آیا به این فکر هستید که
کتابی رو مخصوص بچه ها با همین اصطلاحات و با همین روانی و شیوایی بنویسید براشون؟ ببینید خیلی اشاره خوبی بود. اصلا من به این فکر نکرده بودم که میشه وارد ادبیات کودک هم شد توی مقوله در واقع گویش کرمانی، چون از اونها باید شروع بشه. شخصیت بچه خیلی اشاره خوبی کردین، شخصیت بچه باید از اونجا شکل بگیره. ببینین من شاید بعضا انتقادی داشتم از بزرگان استان خودمون، نه که انتقادها، یعنی دلم خواست توجه میکردم. مثلا استاد خوبم هوشنگ مرادی کرمانی که بچه سیر کرمان هستن، خب قصه‌های مجید رو نوشتن که چقدر دلنشین، جایزه هانس کریستین اندرسون رو میگیره و توی دنیا این کتاب در واقع یک جایگاهی پیدا میکنه. ولی من شاید اصلا من جایشون نیستم بخوام قضاوت ها جسارت بکنم. کاش که این کتاب گویش کرمانی بود، قصه های، حالا من اومدم یه کاری کردم، اشاره ایشون منو دعوا نکنن چون خیلی دوستشون دارم، اومدم قصه های حمید رو دارم می‌نویسم. قصه های حمید تمام مجید، بله بله قصه های حمید، چون من حمیدم دیگه، بعد تمامش به گویش کرمانیه و نزدیک 50 تا قصه انشالله خواهد شد. تا الان 40 تاش نوشته شده. از لحظه‌ای که خودم رو شناختم، از لحظه‌ای که حرف زدن رو یاد گرفتم ورود کردم، تا به امروز که تا استخدام من توی شرکت مصر و و و ازدواج و زندگی، انشالله که بتونم به جایی برسونمش. حتما بدون شک وقتی همت باشه و وقتی عشق به زادگاه باشه، هر کاری نشدنی شدنی میشه. دقیقاً. بله. شما علاوه بر این که نویسنده هستید، شاعر هستید، اونم شاعر به اصطلاحات مخصوص کرمانی، آیا نوازنده هم هستید؟ ببینید من یه پیانو پشت سرتون میبینم و معمولا پیانو در خونه های پیدا میشه به لحاظ توی ایران که یکی نوازنده باشه. خودتون، فرزندان، خانوم، کدوم یکی اهل نواختن و اهل هنر این چنینی هم هست؟ من توضیح بدم. ببینید من نقاشی رو تجربه کردم، خوشنویسی، موسیقی و شعر. دیدم هیچ کدوم مثل شعر به من آرامش نمیده، چون شاید میشه چند تاشو با هم در واقع پیش برد، ولی یکی میتونه در واقع اون هدف اصلی و نهایی شما باشه. اون برجسته تر از بقیه میشه. بله بله. برجسته تر میشه. دقیقاً. دقیقاً. حالا پیانویی که پشت سر من میبینید حکایت جالبی داره. این پیانو اونجوری که به ما گفتن و توی اون حراجیه که برگزار میکنن حالا جای مختلف، این پیانو رو میگفتن که پیانوی زنده‌یاد جلال آل احمد بوده. چیتی یک حراجی بعد من پیانو هم می نواخته، من نمیدونستم اصلا. به من اینجوری گفتن. حالا من پسرم از 15 16 سالگی خارج از کشور رفت دنبال موسیقی. خب فکر کنید مثلا من یا مادرش فکر میکردیم که بچه اون باید دکتر بشه، نمیدونم مهندس بشه، ولی دیدیم که عشق این بچه موسیقیه. خانم بنی هاشمی مسعود پسر من 15 ساله که بود، عصر پنجشنبه سوار قطار میشد میرفت تهران. فکر کنید بچه مثلا 15 ساله صبح جمعه میرسی توی پارک بنشست تا کلاسش باز بشه، اونجا که میرفت، چون کرمان دیگه نمیتونست، پیانو رو دوست داشت، چیزی براش داشته باشه، یا اساتیدی که اون موقع توی کرمان بودن، اونا اساتید ارزشمندی هستن. خب یه شانس آورد، یه پروفسور تنگیز بود گرجی، این چه بود بچه مثلا 15 ساله 1000 کیلومتر میاد با قطار پشت در میشه. بعد یه مقدار فارسی بلد بود، زیرا که خانم من و بچه‌ها کلاً، چون رشته خانم من آموزش فارسی به غیر فارسی زبانانه، و بعد بیاد خارج از کشور به خارجا بگی که مثلا کتاب میشه بوک، خب این طبیعتا انگلیسیش خیلی کامل بود، بچه هم پای انگلیسیشون قوی بود. خب این زنگ زد به ما گفت که بابا این بچه رو چرا اینجا شما معطلش کردیم، بله. آره گفتم من به خودم ببرم. خب برام سخت بود که بچه 15 ساله از ما جدا بشه، همون ذهنیتی که توی فکر مثلا پدر مادرهایی که بچه‌شون دوست دارن، آیا فکر میکنن که این بچه الان بره خارج از کشور تو این سن، ولی این بچه رفت، اینقدر همت داشت که میخوام برم، رفت و الان یکی از موفق ترین تو مقطع کارشناسی ارشد توی فنلاند قرار درس بخونه، پذیرش از سوئد داشت، از فنلاند داشت، از دانمارک داشت، از مجارستان داشت، و ایشون فنلاند انتخاب کرد چون دانشگاهش جز دانشگاهی خوبه. درست به این یکی از پیانوهاشه. خب تهران داره، خارج از کشور داره، و این پیانو چون به فرهنگ ما یه جوری مربوط میشه و به آدم بزرگی مثل جلال الرحمن، این حکایتی جدا از بقیه کاراش داره. چقدر جالب، چقدر جالب
تکیه ای از میراث جلال آل احمد در شما هست. امیدوارم که اینجوری باشه، به ما اینجوری گفتن. و بگذاریم بریم سراغ شعرهای شما. ما این برنامه رو اختصاص داریم میدیم به شعرهای شما و حیفه که نشنویم. امروز برامون چی دارید و میخواید راجع به چی صحبت کنیم؟ ببینید، من اول یک توضیح بدم راجع به ضرب المثل‌ها و اینکه چقدر اینها به جا می نشستن. بعد بریم سراغ شعرها. ببینید، حتی بعض اینا کاربرد پزشکی داشت. بله. مثل اینکه ارتباط ما مثلا به بچه که میدیدن که مثلا انار خورده، داره کشکم مثلا سابلیت میخواد بخوره، بهش توضیح میداده مادر بزرگ یا مادر که انار و کشک با هم نمیسازه، بخور انار و کشک، نفس نکش، یعنی دوتا غذای سرد رو نمیشه بخور، یا عسل و خیار کفن بیار، یعنی عسل و خربوزه رو با هم کرمیا به خربوزی میگن خیار با هم نمیسازن، یا هندونه و کشک نفس نکش، یا جنبه در واقع ارشادی داشت، مثلا میگفت که مادر به بچه که ننو این اشکمه که بگیری مشتیه، ولش کنی دشتیه، یعنی آدم باید قانع باشه، حواسش باشه که یعنی هی نگو من اینو میخوام اونو میخوام، به اندازه گلیمت با تو دراز کن، خب این شکم هرچی بریزی توش پر میشه، ولی اگه قناعت کنی و بگیریش یه مشتی میشه، در واقع تو زندگی صرفه‌جویی رو یاد میگیری، راهش هم که دشتیه، یعنی خواسته هات بی نهایته، شاید بهشون نرسی. اینا زیاد بودن و خیلی خوبه که اینها رو ما داشتیم. اما اگر بخوایم بریم سراغ بعضی از این شعرها، من باز خدمتتون هستم و چند تاشو براتون بخونم و معنی کنم. ولی از این هزار تا دو بیتی که برامون گفتید که در کتابتون نوشتید، هزار تا کار راحتی نیست، به قول شما جفت و جور کردن این دو بیتی ها از نظر مفهوم با همدیگه نزدیک باشه، سازگاری داشته باشه، خیلی غیر متجانس نباشه، به شکلی بتونید شما اون رو ربط بدید به همدیگه، کار راحتی نیست. بله. و شما خودتون با سبک و سلیقه خودتون یکی از اونها رو انتخاب کنید این بار برای ما و بفرمایید که چه هست، بخونید و بعدم باید تعریف کنید و اینکه کجا این اصطلاح به کار برده میشه. بله، میگه که تو گاچو بودی و من طفل جیرو، تو گاچو بودی و من طفل شیرو، کدو شهریده بدخار پیرو، سزارم آدریمونم بگیرم، شدم از دوریت فردا بگیرو. حالا معنیش کنیم یه دفعه دیگه اینو لطفا بخونید. بله بله. تو گاچو بودی و من طفل شیرو، تو گاچو بودی و من طفل شیرو، کدو شهریده بدخار پیرو، سزارم آدریمونم بگیرم، شدم از دوری فردا بگیرو. حالا معنیش کنیم. بله، حالا دونه به دونه رو باید برامون معنی کنیم. بله بله. میگه تو گاچو بودی و من طفل شیرو. گاچو یعنی گهواره. میگه تو گهواره بودی و من طفل شیرو، طفل شیرخوار. بله. تو بغل من بودی، با هم در واقع یه جوری زندگی میکردیم، تو رو وجودت مثلا تو این گهواره میخوامونننت. تو گاچو بودی و من طفل شیرو، کدو شهلیده بدخار پیرو. کدو شهلیده، کدوی فاسد شد. بله. کدوی که دیگه استفاده نیست. بدخار چیزی که بدمزه است، پیرو چیزی که مچاله شده، کدوی شهلیدی که بدخار و پیرو شده نمیشه بخوریش، هرچی تو عظیمم برعکس. بعد میگه سزارم معطلم آدریمونم حیرونم، بگیرم گرفتارم، سزارم آدریمونم بگیرم، شدم از دوریت فردا بگیرو. حالا فردا بگیرو چیه؟ بیشتر مردم زادگاه آقای باستانی در پاریس و اطراف سیجون از ضرب المثل استفاده میکردن. شاهینی که پیر شده، ببینید چقدر قشنگه، ببین میگن فردا بگیرو یعنی چی؟ یعنی شاهینه هنوز فکرمون شاهینه، چشماش نمیبینه، بالاش دیگه مثل گذشته قوی نیست، سرعت نداره، امروز نمیتونه شکار کنه، گرسنه نمیمونه، میگه فردا میگیرم، باز فردا نمیتونه. چقدر واقعا این حکایت هم دل آدم میگیره و هم آره. همین شاهینم به امید شکار فردا
امروز بله بله تا اینکه گوشه میفته میمیره. بعد به کسی که پیر میشه دیگه از پا میفته میگه نگاه کن فردا بگیر میشه، دیگه نمیتونه که خودش رو اداره کنه. خیلی قشنگه، عجب بغضش میگیره. بله همینطوره، واقعا همینطوره. بله خوب، این یه دو بیتی، ما منتظر دو بیتی های دیگه هم هستیم. بله بله از این خب. هزار تا دو بیتی حداقل ما 500 تاشو باید اینجا مطرح کنیم و یه جورایی آشنا بشیم با لهجه و گویش کرمانی. بله کرمانی ها میگن که طرف هوی داره گیری نداره. یعنی چی؟ یعنی ادعایی میکنه، هایوهوی میکنه، ولی پشتش چیزی نیست. حتی عذر میخوام، شاید این اشاره به یک مثلا سگه، میگن که سگ در خون صاحب شیره. خب که اونا میگن، بعد میگن طرف هوی داره گیره، مثل یه سگی میمونه که صدای سگ رو در واقع میده، هو هو میکنه، ولی اگه یه شیر گیره میدونم یه گرد به طرفش فرار گلو رو بیزاره فرار میکنه. میگه بشر تا زندگی سیری نداره، جوان میمونه پیری نداره، سگ بی ثابتی پا خوردم من که هوی داره و گیری نداره. سگ بی ثابتی پا خوردم که مشخص، یعنی هوی داره ادامه فقط. اینم بازی که از این کارهایی توی این چیز بود. حالا باز اگه وقت داری باز من تقدیم کنم. اگه بله ما 20 دقیقه رفتیم به این جهت، هنوز اگر دوست داشته باشید میتونیم بریم، اگه بله. نه میتونیم بذاریم برای هفته های آینده. خب. دو بشتی دیگر میریم که انشالله باز هم باز در خدمت رو خواهیم بود. میگه به هر جا دست باشه جوغنی هست. جوغن یادتون که چی بود یا نه؟ بله هاون. آوان. به هر جا دست باشه جوغنی هست، به قدر رزق چوری ارزنی هست. چوکو نیمن با جیس و پیسش، بکش گاوی که رونش سیمنی هست. میگه خب هر جا که دست باشه، هاون باشه، هونگ باشه یا جوغن باشه، خب دسته هم هست که بشه از استفاده کرد. به قدر رزق چوری ارزنی هست. چوری بچه مرغ و کرمونی ها میگن چوری. خب هم که میگه به هر میگه که خدا اگر نان دندان دهد نان دهد به هر کس دهد، میگه رزق هر کسی رو خدا میفرسته. چوری هم به اندازه ای که زنده به اونو زنده کنه ارزن خدا براش میفرسته. به قدر رزق چوری ارزنی هست. چوکو نیمنه با جیس و پیسش، بکش گاوی که رونش سیمنی هست. کرمی میگن که چوک با جیس و پیسش نیمنه، بکش گاوی که رونش سیمنه. باز هم که گفتم یه اشاره بون داره که یه مهمونی که میاد تو خونه، کسی که از در خود آدم باید طبیعت بزرگی باشه، نه که چوکی که مثلا رونش نیم منه، حتی چوک گنجش که رونش نیم منه، حالا این تو ضرب المثله میگه گاوی خوش که رونش سی منه، یعنی مهمون سنگین بردار، تحویلش بگیر، یه گاوی جلوش بکش، نه بخوای گنجش که چوکی رو جلوش بکشی. اینم باز اشاره به اون ضرب المثله بسیار زیبای کرمانی. و خب این نشون میده که کرمانی ها چقدر مهمون نوازن و همونطور که گفتید در خونه بازن و بله. از مهمان پذیرایی میکنن، اونم با رون گاو نه با رون گنجش. بله دقیقا. امیدوارم این دور زمانی که گوشتم اینقدر گرون شده بود بله. بازم همین مهمان نوازی رو در مورد پذیرایی از مهمانان داشته باشم. ببینید شما هر چی که رو مهمونتون باشه با عشق محبت بذارید، اون حس میکنه، حتی اگه اون رون چوک باشه تا رون گاو، اون ارتباط میگیره با شما، از روی باز تو میاد نه از در باز. همینطوره. بله درست میفرمایید شما که اون روی بازه و اون مهر درونی و باطنی افراد هست که انسانها رو به هم نزدیک میکنه، اون عاطفه‌ای هست که بین انسانها وجود داره، وگرنه خیلی جاها ممکنه در خونه باز باشه. خیلی کشورها اصلا در خونه هاشون در نداره، بازه، ولی ممکنه که افراد دیگه وارد اون خونه هم نشن، چرا بله. که حس محبت بین اون فرد و صاحب خونه وجود نداره. آدم جایی میره که خوش استقبال باشن و بپذیرنش. و بقول قدیمی ها من یادمه که مادرم میگفت یه من مثلا میرم پنج من برمیگردم. این بله. طور نشه که یک من بریم و پنج من برگردیم، یعنی انقدر اونجا بهمون سخت بگذره که سنگینتر و ناگوارتر برگردیم از اون خونه انشالله. بله به هر حال ممنونم جناب نیک‌نفس گرامی از برنامه‌ای که با هم داشتیم. مطمئن هستم که شما
کار بزرگی رو دارید برای هموطنانتون و هم زبانان و هم گویشیانتون انجام میدید و مطمئنم که از حالا به این فکر میافتید که برای کودکان خطه کرمان دست به قلم بشید و اون چرا که فکر میکنید مناسب کودکان هست از همین اصطلاحات بیارید و کتابی رو برای کودکان به خاطر کودکانی کرمان درست کنید و بنویسید. چقدر تذکر خوبی بود و چقدر من خوشحالم از این اتفاق که میتونه دریچه جدیدی رو روی من باز بکنه و من از یک دریچه جدیدی در واقع نگاه کنم تو طرحهای اون کوتاه سبیدی که میگفتم میشه نوشتم که باران گرفت و روح من را از غبار شست، گنجشی خیس پنجرم را احاطه کرد. انشالله که این گنجش که پشت پنجره ما هم بشینین چوقو که و من پنجره رو باز کنم و به این دنیایی که شما گفتین، چون دنیای بچه ها خیلی زیباست، خیلی زیباست، و ورود کنم. من یه نوه دارم کوچولو اسمش ماهیار، چون من تابلو خیلی زیاد تو خونه دارم و در دیوار میزنم، این میبینه همیشه دست من میخه. خانم بریانشون یه روز تو خونهشون مامونش میگه داشت گریه میکرد، یه نجار داشت کار میکرد و میخ دستش بود، گفتم چرا گریه میکنید؟ گفت که میخه آقا جونم برداشته. اینو برای من میاره، میگه آقا جون میخ، آقا جون میخ. خب این بچه ها خیلی، همه بچه ها مثل نوه من، من که اون همه ارزشمندن. کاش که ما هم بچه میشدیم. حتما حتما، چقدر تذکر خوبی بود و شاید ارزشمندترین چیزی که تو این قسمت مصاحبه من بهش رسیدم همین تذکر و توجه ارزشمند شما بود. چقدر خوب، چقدر تمنا میکنم. مطمئن هستم که این گنجش که پشت پنجره یه روزی خبر برای همه میاره که کتاب کودکان نوشته شد، چاپ شد و شماها از انتظار دارید. انشاءالله. به خدای بزرگ میسپارمتون. اگه حرفی، و من دلم میخواد در پایان یه پیام برای کرمانی ها با لهجه و گویش خود کرمانی برای کرمانی ها بفرمایید. قربونتون برم. چشم. ببینین همون که همه کرمانی ها در واقع وقتی که تشکر میخوان کنم صدایی که زیاد دارم میگن دستتون درد نکنه، یعنی هر چی که میگن جواب میگن دستتون درد نکنه، دست شما هم درد نکنه و دست همه کسایی که در واقع پشت فرهنگ در واقع حضور دارن و چه کرمونی چه غیر کرمونی، خدا حاضر بیدار همشون باشه ایشالله. ایشالله که همیشه سالم و سر حال و سر دماغ و سر شنگ باشن. خدا خیرتون بده، دستتون درد نکنه. با امید این که همه سرشین باشن با شما خداحافظی میکنم. حاضر خودتون باشین تا برنامه آینده. شما هم همتون روزتون بخیر.